الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وخاتم النبيين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين و من تبعهم بإحسان إلى يوم الدین. با سلام و درود خدمت شما بینندگان عزیز، هر جا که هستید براتون اوقات خوبی را آرزو میکنم. امیدوارم که لحظاتون پر از خیر، خوبی و سعادت باشد. امروز هم در مورد خطاهای دیگری که رایج هست در بین مردم و مردم فکر میکنن بخشی از عبادته و خطایی که منتشر بین مردم صحبت میکنم. خطایی که در نماز اتفاق میافتد. من در هفته‌های گذشته چندین خطا و رفتار غیر شرعی منتشر بین مردم رو در نماز صحبت کردم. امروز هم یکی دیگه از اونها رو صحبت خواهم کرد و اون این که پیشی گرفتن از امام یا همراه امام رکوع و سجود کردن. وقتی که شما در پشت سر امامی نماز میخونید، این امام همونطوری که از اسمش پیداست پیشوای شماست در نماز و اینما جعل الامام لیؤتم به. امام چرا اونجا گذاشتنش؟ تا مردم بهش اقتدا کنند، یعنی کاری که اون انجام میده اینا انجام بدن. ولی سبقت گرفتن از امام یعنی قبل از امام به رکوع بری یا همراهش به رکوع بری یا قبلش به سجده بری یا همراهش به سجده بری یا بقیه حرکات دیگه، در هیچ حرکتی از حرکات و افعال نماز نباید از امام پیشی گرفت، بلکه باید حتما بعد از ایشون انجام داد. بعضیا به خطا مرتکب این شدن و پیامبر اکرم علیه السلام به شدت از این موضوع نهی کردن و الفاظی رو که به کار بردن بسیار شدید هست در این موضوع که در صحیح بخاری اومده. ابو هریره میگه پیامبر اکرم علیه السلام فرمودند اما یخشى احدکم اولا یخشى احدکم اذا رفع رأسه قبل الامام ان یجعل الله رأسه رأس حمار او یجعل صورته صورت حمار. فرمود که آیا یکی از شما نمی ترسه، ترس این رو ندارید اگر قبل از امام سرتون رو بلند کنید، یعنی از سجده یا از رکوع، قبل از اینکه ایشون سرشو بلند کنید شما سرتون رو بلند کنید، نمی ترسید خداوند سرتون رو تبدیل کنه به سر الاغ یا شبیه الاغ بشید شکلتون؟ ببینید این دو وجه داره، یا یه وجهی واقعی هست و یک تحذیری هست از این که کسی مرتکب فعل منهی و عنهی بشه، یک فعل منکری بشه، یا اینکه از لحاظ معنوی این تحقق پیدا میکنه اگر کسی که قبل از امامش این کارو کرد همون موقعیت و جایگاهی رو قرار بگیره که الاغی قرار گرفته، شخصیتش، جایگاهش و باعث مسخ شخصیتش بشه. ببینید وقتی که در جاهای خداوندم بحث میکنه در مورد یهود میگه فجعل منهم القردة والخنازیر و عبد الطاغوت، در اونجا بعضی از اهل علم گفتن که شخصیتشون مسخ میشه، مثل شخصیت میمون مقلد میشن، مثل شخصیت خوک بی غیرت میشن. در اینجا میتونه همون شخصیت باشه مثل شخصیت الاغ که کودنی ضرب المثل هست به کودنی، اون خاصیت رو پیدا میکنه. به خاطر همین پیامبر اکرم علیه السلام نهی فرمودن از این که کسی پیش از قبل از امام سرش رو از سجده یا از رکوع یا از قیام برای رکوع سرش رو برداره، باید حتما تابع امام بود و بعد از ایشون این کار رو کنه. مسابقه دادن با امام، سبقت گرفتن از امام شرعا حرامه، چه در سجده، چه در سلام، چه در بقیه افعال دیگری که وجود داره. همونطوری که پیشی گرفتن ممنوعه، سبقت گرفتن ممنوعه، تأخیر اضافی هم ممنوعه. یعنی چی؟ یعنی اینکه امام سرشو از رکوع بلند کرده، طرف هنوز تو رکوع ایستاده، اون سمع الله لمن حمیده ربنا ولک الحمد رو گفت، هنوز اون در رکوعه، باز هم اون میخواد بره الله اکبر میره به طرف سجده، این تازه سرشو از رکوع بلند میکنه. این تأخیرم مکروه و نهی شده ازش، یعنی تأخیر این گونه نهی شده و نباید تأخیر کرد، بلکه بعد از امام ایشون گفت سمع الله لمن حمیده، شما میگی سمع الله لمن حمیده و سرتو بلند میکنی. گفت الله اکبر و رفت سجده، شما میگی الله اکبر میری سجده. ولی نباید زیاد تأخیر کنی و سبقت هم به هیچ وجه نباید بگیری. بعضی از اهل علم میگن که سبقت گرفتن باعث میشه نماز تو باطل کنه و باطل کننده نماز میدونن
و به خاطر همین باید جلو این رو گرفت، بلکه شرعاً تابع سنت بودن متابعت کردن امام هست، همونطوری که قبلا هم گفتم انما جعل الامام لیؤتم به. در هر حرکتی باید این کاملا وجود داشته باشه. ببینید در حدیث دیگری اهل علم میگن کن متابعا له فی جمیع صلاتک، یعنی تابع امام باش در تمام ارکان و افعال و قیام و قعود نماز، در همه حرکات نماز باید تابع امام باشی. در دوباره صحیح ابو داود از ابو هریره روایت شده که پیامبر اکرم علیه السلام فرمودند انما جعل الامام لیؤتم به فاذا کبر فکبروا. امام قرار داده شده است تا شما تبعیت کنید از ایشون. اگر ایشون گفت تکبیر گفت، شما هم تکبیر بگید. گفت الله اکبر، بعد شما هم بگید الله اکبر، نه اینکه قبلش. اذا کبر فکبروا، این ف یعنی به تعقیبش میاد، بعدش. اذا کبر فکبروا، اگه تکبیر گفت امام، بعدش متعاقب ایشون هم، پشت سر ایشون هم شما تکبیر بگید. ولا تکبروا حتی یکبر، تکبیر نگید تا زمانی که ایشون تکبیر میگه. یعنی کدوم تکبیر؟ همون الله اکبر هایی که منتقل میشیم بین رکن های نماز، یا الله اکبر اولی که تکبیرات الاحرامه. همه اینها رو قبل ایشون نباید بگیم، بعد ایشون باید بگیم. بعد فرمود و اذا رکع فرکعوا، هر وقتی که امامتون رکوع کرد شما هم رکوع کنید، بعدش متعاقب ایشون. فرکعوا یعنی به دنبال ایشون. ولا ترکعوا حتی یرکع، رکوع نرید تا زمانی که ایشون رکوع میرن. و اذا قال سمع الله لمن حمده فقولوا اللهم ربنا لك الحمد. اگه امام گفت که سمع الله لمن حمده، شما بگید ربنا لك الحمد یا ربنا ولك الحمد. و اذا سجد فاسجدوا، اگه امامتون سجده کرد شما پشت سرش سجده کنید. ولا تسجدوا حتى يسجد، شما سجده نکنید تا زمانی که ایشون سجده میکنند، یعنی قبل ایشون سجده نکنید. و اذا صلى قائما فصلوا قائما، اگه ایستاد برای نماز خوندن شما بیستید نماز بخونید. و اذا صلى قاعدا، اگه امامتون نماز خوند نشسته نماز خوند، فصلوا قعودا اجمعون، شما نشسته نماز بخونید همتون. ببینید اینقدر مهمه. اگر کسی پیدا نشد در شهر شما که بتونه ایستاده نماز بخونه، بعضی از اهل علم گفتن که اگه امام نشسته نماز خوند باید همه شما نشسته نماز بخونید طبق این حدیث. یعنی اینقدر مهمه پیروی کردن از امام. شما میتونید ایستاده نماز بخونید، ولی چون امامتون نشسته نماز میخونه شما باید نشسته نماز بخونید. نمیشه امامتون نشسته باشه و شما ایستاده باشید. این خیلی دلیل بر اهمیت پیروی کردن از امام و پیش نمازتون هست. هر کاری رو که ایشون میکنه باید بکنید. حق ندارید پیشی بگیرید، حق ندارید سبقت بگیرید یا سعی کنید که فکر کنید شما اینطوری بهتر بلدید. منتظر ایشون میشید تا کارا رو انجام بده، بعد پیروی میکنید از ایشون. در حدیث متفق علیه هم گفت که كانوا يصلون خلف رسول الله صلی الله علیه وسلم فاذا رفع رأسه من الركوع لم ارى احدا يحني ظهره حتى يضع رسول الله صلی الله علیه وسلم جبهته على الارض ثم يخر من وراءه سجودا. این نقطه مهمیه. میگه من دیدم پیامبر اکرم، برا ابن عازب میگه صحابه پشت سر پیامبر نماز میخوندن. اگه پیامبر از رکوع سرشو بلند میکرد، میگفت سمع الله لمن حمیده و سرشو بلند میکرد، صحابه بعدش این کارو میگه لم اره احدا یحنی ظهره حتی یضع رسول الله جبهته. میگه من ندیدم هیچ صحابی کمرشو خم کنه تا زمانی که پیامبر سرشو میذاشت برای سجده. یعنی پیامبر حالا از رکوع بلند شده، الان باید برای سجده. میگه صحابه‌ای که پشت سرش بودن همه ایستاده و پیامبر یعنی حتی پشتشون رو خم نمی‌کردن، یعنی انحنای ظهر نمی‌کردن، پشتشون رو خم نمی‌کردن تا پیامبر سرش رو میذاشت روی سجدگاهش و سجده می‌کرد. پیامبر که سجدش می‌کرد سرش می‌رسید به زمین، بعد همه صحابه فرو می‌اومدن برای سجده و سجده می‌کردن. یعنی سبقت نمی‌گرفتن از پیامبر، پشتشون رو خم. بعضی از مصلین وقتی می‌بینی امام هنوز ایستاده، اون پشتش نصفه خم کرده، پشتش نصفه خم کرده، منتظره که ایشون بره رکوع یا بره سجود. نباید این کار. بعد همونطوری که ایستادی بیست تا زمانی که ایشون سرش به سجده میرسه و میگه الله اکبر، اون وقت شما سجده کنید.
شما اومدید نماز بخونید، نیومدید که یک تکلیف رو از دوشتون بندازید و برید یا بخواید سبقت بگیرید از امام. به هر حال قبل از ایشون نمیتونید تموم کنید، چه عجله‌ای دارید؟ تا زمانی که ایشون سلام نده نمیتونید تموم کنید. پس در نتیجه عجله‌ای هم نیست، بذار ایشون سجده شو سرش رسید به زمین، شما هم بیاید سجده کنید، یا الله اکبرش رو گفت و در سجده شما هم بیاید سجده کنید. سبقت گرفتن از امام در این موضوع هم بسیار امر خلاف شرعیه و نباید هم کمرتون رو خم کنید. وقتی که ایشون داره میاد در حال اومدن به سجده است، شما هم نصفه خم کنید، کم کم خم بشید تا نه، همینطوری میایستید تا سرش به سجده میرسه و میگه الله اکبر، بعد شما برید سجده. این حدیث متفق علیه هست، حدیث برا هست و خیلی مهمه. یه بار دیگه براتون میخونم، میگه کانوا یصلون خلف رسول الله صلی الله علیه و سلم فاذا رفع رأسه من الرکوع. پشت سر پیامبر نماز میخوندن صحابه، وقتی پیامبر از رکوع سرش رو بلند میکرد، الان میخواد بره سجده، میگه هیچ صحابی کمرش رو خم نمیکرد، پشتش رو خم نمیکرد تا پیامبر سرش رو به سجده میذاشت. اون وقت همه به سجده میافتادن. یعنی این گونه نبود که عجله کنن یا نصف نماز بخونن، کمرشون نصف خم شده باشه. و بعد میگه و رأى احد الصحابه رجلا يسابق امامه فقال لا وحدك صليت ولا بامامك اقتديت. خیلی مهمه این نکته. میگه صحابه‌ای که رو دید که داره با امامش مسابقه میده، یعنی جلوش میفته در حرکات، قبل از ایشون این کارو میکنه یا همراه ایشون، بعد از نماز بهش گفت که لا وحدك صلیت، نه تنها نماز خوندی، ولا به امامک اقتدیت، و نه به امامت هم اقتدا کردی. یعنی نه پیروی کردی از این پیش نمازی که داری، نه اینکه خودت هم تنها نماز خوندی، اجر هیچ کدوم نداری. این برداشت صحابی است از فعل دیگران. از پیامبر اکرم یاد گرفتن این گونه که باید پیروی کرد از این که کسی رو پیش نماز قرار دادی، باید مقتدی اون باشی، اون مقتدای شماست. و این خیلی نقطه مهمی است که این رو یاد بگیریم و سبقت نگیریم از امام. و خطاهای رایجی که وجود داره اینه که هم سبقت میگیرن، هم عجله میکنن، هم خلاصه هنوز اون به سجده نرسیده، اینا نصف خمن، یا هنوز حرکت نکردن، گفته سمع الله لمن حمده ربنا ولک الحمد، این نصف کمرش خم کرده. و چرا؟ باید منتظر بشید نهایتاً تا ایشون سلام نده از این نماز شما نمیتونید از نماز برید بیرون. و با این عجله کردن ها نشان میدید که از نمازت خسته‌ای، بیزاری، میخوای خیلی زود تمومش کنی. ولی اگه در نمازت بیستی، دعا کنی، مناجات کنی، هر لحظه در قیامی که ایستادی تا وقتی که ایشون به سجده میرسه، ذکر و تسبیحات خاصی وجود داره، این ذکر و تسبیحات رو بخون که دیگه مشغول نشی به این که عبادتت رو این گونه ضایع کنی. خب یکی دیگه از مسائلی که نهی شده در نماز خیلی مهمه و از خطاهای رایجی که وجود داره مردم مرتکبش میشن و در اون هم نهی شده، اینه که در رفتار تشابه پیدا کردن با حیوانات در حرکاتی وجود داره که پیامبر اونا رو تشبیه کرده به حیوانات. یعنی شما این کار رو نکنید، شما آدمید و نباید شبیه اون رفتار کنید. یکی از اینها برای کسی که داره عجله میکنه، پیامبر اون تشبیه کرده به نوک زدن کلاغ. فرموده نقر الغراب. نقر غراب اینه که یک کلاغ، غراب یعنی کلاغ، کلاغی که داره نوک میزنه به دونه ها رو یکی میچینه. و کسی هم که عجله میکنه در نماز خوندن، سجده هاش این گونه است، تون مثل این که داره نوک میزنه به زمین، اینو تبدیلش کرده به عبادت، فکر میکنه این گونه است. پیامبر فرمود مانند غراب نباشید، ینقر نقر الغرابی، اونی که داره مثل کلاغ داره دونه میچینه، اینم در نماز خوندن سجده کردنش مثل همونه، تون سرش هنوز به زمین رسیده و نرسیده دوباره بلند میکنه و این میگه اسمش میذاره نماز. و یا کسی که به چپ و راست نگاه میکنه، هی سرشو این طرف سرشو اون طرف نگاه میکنه، راست نگاه میکنه، چپ نگاه میکنه، بالا نگاه میکنه، پایین نگاه میکنه، پیامبر تشبیه کرده به روبا. شما روبا رو دیدید وقتی که داره هی تون چپ و راست سرشو چپ و راست میگردونه و دنبال حالا یا شکار میگرده یا از ترس شکارچی داره این کارو میکنه.
و یکی از رفتارهای روبا همینه. پیامبرم فرمود تشبیه کرده کسی که داره در نمازش اینطوری چپ و راست نگاه میکنه، تون حرکت‌های تونتونی داره، تشبیه کرده به روبا و این رفتارم بده. ما انسانیم، مکان آدمیت بالاتر از همه این هاست. و موضوع بعدی که باز پیامبر نهی کرده از اون نوع نشستنیه که شبیه نشستن سگه. این رو هم تشبیه کرده به این کسایی که میشینن پاهاشون رو استانت خودشون قرار میگیرن و روی باسنشون میشینن، این تشبیه شده به نشستن سگ. شما سگ رو دیدید وقتی که داره میشینه دو تا دستش رو استانت خودش میکنه، پاهاش هم راست شده و داره طرف مقابل رو نگاه میکنه. به این شیوه نشستن نهی شده و در نماز مخصوصا از اون نوع نهی شده و اینها بهش میگن نشستن سگ و درنده ها. سگ و گرگ و کفتار و اینها تقریبا این چنین نشستنی رو دارن. در مسند امام احمد اومده که میفرماید ابو هریره گفت اوصانی خلیلی بثلاث، میگه پیامبر دوستم حبیبم منو به سه چیز وصیت کرد و نهانی عن ثلاث، و منو از سه چیز باز داشت و نهی کرد. فرمود اولا منو وصیت کرد اوصانی بالوتری قبل النوم، منو وصیت کرد به اینکه نماز وتر رو قبل از خواب بخونم، حتما نماز وتر رو بخونم. بعد فرمود و صیام ثلاثه ایام من کل شهر، و اینکه هر ماه 3 روز رو روزه بگیرم. و رکعتی الضحی، و 2 رکعت نماز چاشتگاه رو هم بخونم. این سه تا از وصیت‌های پیامبر اکرم علیه السلام به ابو هریره بوده است و همچنین به امتش. نماز وتر قبل از خواب، 3 روز روزه در هر ماه و نماز چاشتگاه. و فرمود منو از 3 چیز باز داشت، نهی کرد. عن الالتفات و ایقاع القرد و نقری کنقر الغراب او کنقر الدیک. فرمود که منو نهی کرد از این که ملتفت شده در نماز، چپ و راست نگاه کردن، تون این طرف اون طرف کردن، التفات، و همچنین نشستن مانند نشستن میمون و در بعضی از روایات مانند سگ، و همچنین نوک زدن تون سری نوک زدن به زمین مثل خروس یا مثل کلاغ، همونطوری که در بعضی از روایات اومده. پس مجموع اینها ببینید اینها همه نهی شده. در نمازمون باید هیئت آرامش و طمأنینه رو داشته باشیم، اینکه همه این ارکان رو به جای خودش به جا بیاریم، چپ و راست رو نگاه نکنیم، خودمون رو شبیه حیوانات نکنیم. اونی که تون این طرف اون طرف نگاه میکنه خودش رو شبیه روبا کرده. اونی که خیلی به اون شیوه میشینه مانند سگ و مانند گربه و مانند میمون هست تشبیه شده، و یا مانند کلاغ و خروس. اینها همه مواردی هستند که نهی شدن و اما متاسفانه جزء خطاهای رایجه. خیلی رواج داره، مردم این رو مرتکب میشن و نمیدونن. پس بدونیم از این به بعد این رو تکرار نکنیم. تا برنامه دیگر و دیداری دیگر همه شما را به خدای بزرگ میسپارم و صلی الله و بارک علی نبینا محمد و علی آله و صحبه اجمعین.